دوستان بهتون قول داده بودم تهیه پنیر ریکوتا رو نشون بدم. زمانی که پنیر درست میکنم مقدار زیادی آب پنیر به دست میاد که بهترین گزینه درست کردن پنیر ریکوتا هستش. مقدار پنیری که از آب پنیر به دست میاد زیاد نیست، به خاطر اینکه مقدار پروتئینی که داخل آب پنیر باقی میمونه خیلی کمه. ببینید زمانی که من به شیر آنزیم اضافه میکنم که شیر دلمه میشه، باعث میشه که شیر به دو قسمت مجزا تقسیم بشه. قسمت جامد همون پروتئین کازئین هستش که 80% پروتئین شیره و قسمت مایع همون پروتئین وی هستش که 20% مقدار پروتئین شیر هستش. پس به این ترتیب بیشترین مقدار پنیر رو از همون قسمت جامد پروتئین کازئین به دست میارم و از قسمت آب پنیر دیگه نمیتونم بیش از این انتظار داشته باشم. توجه داشته باشید پنیر ریکوتای واقعی، سنتی و اصیل فقط با آب پنیر یعنی همون پروتئین وی درست میشه و هیچ چیز اضافه مثل شیر، خامه، آب لیمو یا سرکه نداره. در صنعت تولید پنیر هم که تهیه ریکوتا کاملا متفاوته، چون که مقدار پنیری که از آب پنیر به دست میاد کمه، براشون صرف چندانی نداره. برای همین هم میان شیر رو جایگزین آب پنیر میکنن. حالا بعضی اوقات خامه هم اضافه میکنن به شیر. در بعضی از کارخونه های ارگانیک کار رو بهتر انجام میدن، میان نصف مقدار آب پنیر اضافه میکنن و نصف مقدار از شیر استفاده میکنن که حداقل یکم نزدیکتر به پنیر ریکوتای واقعی باشن، چون اینطوری حداقل پنیر هم خواص پروتئین کازئین رو داره هم خواص پروتئین وی رو داره. ریکوتایی که از آب پنیر درست میشه خیلی خوش هضم و کم چرب هستش. مقدار زیادی هم کلسیوم و ویتامین B12 داره و خیلی مواد مغذی دیگه. برای عضله سازی و ورزشکاران یک منبع عالی پروتئین هستش که خیلی سریع هم جذب میشه. پروتئین وی یکی از با کیفیت ترین پروتئین های موجود هستش. اسید آمینه های ریکوتای واقعی با اسید آمینه های ریکوتا با شیر کامل متفاوته. حتی جدول مواد مغذی این دوتا ریکوتا کاملا با هم فرق میکنه. ناگفته نمونه که پروتئین کازئین یکی از پروتئین های خیلی با ارزش هستش که خیلی مواد مغذی، کلسیوم، پتاسیم، ویتامین B12 و اسید آمینه های خیلی با ارزشی داره. تمام پنیرهایی که من در تابستون درست میکنم از این پروتئین با ارزش کازئین هستش، ولی وقتی ما دنبال یک پنیر با یک منبع پروتئینی دیگه هستیم یا دچار آلرژی و بیماری هستیم که نمیتونیم پروتئین کازئین رو هضم کنیم، شانس خیلی کمی داریم که پنیر ریکوتای واقعی رو پیدا کنیم. من تقریبا فقط در تابستون این پنیر رو درست میکنم و اگر در زمستون به این پنیر احتیاج پیدا کنم دیگه از مغازه ها نوع ارگانیکش رو تهیه میکنم که حداقل هم از آب پنیر استفاده شده هم از شیر. از نظر طعم و مزه هم هر دوتا خوشمزن. ریکوتا با شیر کامل پروتئین کازئین رو داره، چربی کامل رو داره و هضمش به خاطر کازئین سنگین و آرومتر هستش. ریکوتا با آب پنیر چربی کمتری داره، پروتئین وی رو داره، هضم و جذب خیلی سریع داره و از نظر طعم خیلی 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 خوشمزه تره. از 20 لیتر شیر گاو فقط 700 تا 800 گرم پنیر ریکوتا به دست میاد. میبینید که چقدر مقدارش کمه. خوشحالی من موقعیه که این پنیر رو با آب پنیر شیر گوسفند درست میکنم، چون که تقریبا 2 برابر به هم پنیر میده و طعم و مزهش با شیر گوسفند بی‌نظیره. من فقط از ریکوتای گوسفندی در تهیه دسر و بستنی استفاده میکنم، چون که خب خیلی خاصه. متاسفانه شیر گوسفند هم کمیابتره
هم قیمتش 3 برابر قیمت شیر گاو هستش. تقریبا فقط در پنیرهایی که باید شیر گوسفند استفاده بشه از این شیر استفاده میکنم و 80 تا 90% پنیرهایی که درست میکنم با شیر گاو هستش که معمولا از شیر خام استفاده میکنم. خب حالا بریم برای آموزش پنیر ریکوتا. در زبان ایتالیایی ریکوتا به معنی 2 بار پخته شدن هستش. این پنیر از آب پنیر پکورینو، یکی از قدیمی ترین و محبوب ترین پنیرهای ایتالیایی به دست میاد. پنیر پکورینو از شیر گوسفند تهیه میشه. بعد از اینکه کارهای پنیر اولیه انجام شد، آب پنیر بدون اینکه زیاد در دمای محیط بمونه باید بره روی حرارت، چون که اگر بمونه آب پنیر ترش میشه و دیگه پنیر ریکوتا اون طعم خامه‌ای و شیرین رو نداره و میره جزء پنیرهای ترش. میدونید پنیر ریکوتا انواع مختلف داره، شور، شیرین، دودی، ولی هدف بیشتر همون نوع شیرین هستش. حرارت زیر قابلمه باید تند و تیز باشه. در اوایل مرتب باید هم زده بشه. سعی کنید هم زدن رو به شکلی که من انجام میدم انجام بدید تا زمانی که کفهای دور و روی سطح قابلمه به وجود بیاد. اون موقع دیگه هم نمیزنیم و میذاریم که پنیر شکل بگیره. این قسمت کار مهمه. اگه بذارید بیش از اندازه پنیر حرارت ببینه، بافت پنیر سفت و خشک میشه و از اون بافت نرم و خامه‌ای در میاد. زمانی که حرارت زیر اجاق خاموش میشه هنوز بافت پنیر خیلی نرم و خامه‌ای و لطیفه. باید هم همینطور باشه. بعد در قابلمه رو میذاریم تا 1 ساعت بدون اینکه خیلی حرکت زیادی داده بشه به همون شکل میمونه و بعد از 1 ساعت هنوز پنیر داغه ولی از حرارت خیلی بالا افتاده. در قالب‌های سوراخ‌دار میریزید تا اینکه بخواد آب پنیر خارج بشه و میتونه 1 تا 2 ساعت تا 3 ساعت طول بکشه. این کار سریع انجام میشه. بعد داخل یخچال میذاریم. میتونیم زیر قالب یک ظرفی بذارید که اگه آب اضافه‌ای داره خارج بشه داخل ظرف و حتما روی قالب رو بپوشونید، چون بوی یخچال رو پنیر تازه خیلی سریع به خودش جذب میکنه. عمر طولانی نداره این پنیر، فوقش بشه تا 4 تا 5 روز نگه داشت. باید زود استفاده بشه. در نوع کارخونه‌ای چون روش کار فرق میکنه و برای بریدن شیر از یک منبع اسیدی استفاده میکنن، پنیر ریکوتا عمر طولانی تری داره. در این یکی قابلمه آب پنیر شیر گوسفندی هستش. مراحل کار مثل قبل تکرار میشه. آب پنیر شیر گوسفند خیلی مغذی‌تر، غلیظ‌تر و شیری‌تره. برای همین هم ریکوتای گوسفندی خیلی خوشمزه‌تر و دلچسب‌تر میشه.
دوستان، در ایتالیا در دامداری‌های خانوادگی تولید پنیرها مثل تولید پنیرهای کارخانه‌ای خیلی بزرگ، زیاد و پیچیده نیست. کیفیت شیر دامها خیلی بالاست. همه چیز طبیعی و دست نخورده است. معمولا وقتی پنیر پکوریتای گوسفندی درست میشه، همونجا آب پنیر که به دست میاد میره روی هیزم و پخته میشه. مخصوصا هوا هم که خیلی سرد باشه، همه میشینن دور هیزم. بعد از پایان یک روز کاری، خسته، گرسنه، گرم این پنیر به همون شکل با آبش داخل کاسه ریخته میشه و با یک تیکه نون شیرین میل میشه. این کار هر روز تکرار میشه، چون دام هر روز صبح و شب شیر میده و کار درست کردن پنیر و ریکوتا هر روز ادامه داره. تعطیلی هم در کار پنیر نیست. آموزش امروز شاید خیلی براتون کاربرد نداشته باشه، چون متاسفانه همونطور که دیدید برای درست کردن ریکوتای واقعی به آب پنیر خیلی زیادی نیاز داریم. ولی در عوض ارزش اینو داشت که شما هم با ریکوتای واقعی آشنا بشید. ناگفته نمونه که ما هم در ایران پنیری شبیه به ریکوتا به اسم پنیر لور داریم. حتی در ترکیه و بعضی کشورها به همین اسم شناخته شده این پنیر. به نظر من فرقی که پنیر لور با ریکوتا داره اینه که بافت پنیر لور کمی خشکتر و دونتره و معمولا بهش نمک هم میزنن و با آب پنیری که ترش شده این پنیر رو درست میکنن. این هم از پنیر ریکوتای واقعی. تا بعد دوستان.